دوست دارید یه آستین متفاوت بدوزید که همه شگفت زده بشن؟ این همون مدل فانوسی پیلیدار که قراره امروز الگو کشی، برش و دوختش رو بهتون آموزش بدم. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش جذاب تا انتها همراه من باشید. آستین فانوسی مدل‌های مختلفی داره، به سبک‌های مختلفی هم الگو سازی میشه. این مدلی رو که من امروز میخوام بهتون آموزش بدم، یک مدل آستین فانوسیه که قسمت بالای آستین به این صورت پیلی داره و از قسمت آرنج به پایین این پیلی ها شروع میشن که من با 2 رنگ این آستین رو دوختم که زیباییش بیشتر بشه. خب برای طراحی من اومدم از الگوی آستینی استفاده کردم که تاج آستینم بیشتر از حلقه آستین تنه جلو و پشت باشه که بتونم آستینم رو خرد بدم، چون خرد آستین توی آستین‌های فانوسی اهمیت زیادی داره. نمیشه آستین فانوسی رو بدوزین ولی قسمت تاج آستینش یک تاج معمولی باشه و آستین سوار بر تنه نباشه. خب کاری که میکنم اینه که میام محل برشم رو مشخص میکنم، این که بخوام ببینم فانوسی شدن آستینم از کجا میخواد شروع بشه. من 5 سانتی متر بالاتر از خط آرنج رو در نظر گرفتم و 2 تکه آستین رو از همدیگه جدا کردم. این محل کاملا دل بخواهی میتونه بالاتر یا حتی پایینتر هم باشه. از خط آرنج به اندازه 5 سانتی متر بالا رفتم و علامت زدم و از این قسمت این 2 تکه آستین رو از همدیگه جدا کردم. این قسمت شد آستین شماره 1 و اینجا میشه قسمت پایین میشه آستین شماره 2. تکه شماره 1 رو کنار میذارم، کاری بهش فعلا ندارم. طراحی ها رو روی تکه شماره 2 انجام میدم. من میخوام 4 تا پیلی روی این قسمت داشته باشم. نکته ای رو که بهش باید توجه بکنید اینه که از اونجایی که قراره 4 تا پیلی بخوره این آستین، قسمت پایینش به واسطه پیلی هایی که میخوره حجمش خیلی زیاد میشه. پس شما نیازی نیست که قسمت دم دست آستینتون رو خیلی زیاد بگیرید. یک دم دست آستین معمولی برای این مقدار کافیه، برای این مدل آستین کافیه. نکته دیگه این که ما همیشه وقتی که میخوایم مچی وصل بکنیم به مچ آستینمون میایم و اون پهنای مچی رو از آستینمون کم میکنیم، اما توی این مدل این کار رو نمیکنیم. ببینید توی این مدل تکه دوم به اندازه حدوداً 4 الی 5 سانتی متر میاد روی تکه اول. پس شما دیگه نیازی نیست پهنای این مچی رو کم بکنید، چون به اندازه همین تقریباً پهنای مچی توی مرحله دوخت ببینید تکه دوم اومده روی تکه اول. پس نمیایم پهنای مچی رو کم کنیم. حتی شاید نیاز باشه اگر شما میخواید این تکه دوم خیلی بالاتر بره، شما حتی ممکنه به قد آستینتون هم لازم باشه که اضافه بکنید، ولی سعی کنید خیلی زیاد بالا نره، همون 5 سانتی متر بالا قرار بگیره، بالاتر از آستینتون قرار بگیره زیبایی داره. حالا من میخوام 4 تا فضا و عوضمان بدم به این الگوی آستین که بتونم فضاهای پیلی رو ایجاد بکنم. چون که میخوام 4 تا عوضمان بدم باید خط بالا رو به 5 قسمت تقسیم بکنم که 4 تا قسمت به من بده. ببینید میام خط بالا رو اندازه میزنم، هر چقدر که بود تقسیم بر 5 میکنم و علامت میزنم. پس من به 5 قسمت تقسیمش کردم که هر کدوم از این خطوط رو بکشم 4 تا خط به من بده. هر کدوم از این خطوط رو صاف میکشم تا پایین. ببینید 1 2 3 4 تا خط به من داد. این 4 تا خط رو برش میزنم، 4 تا فضای عوضمان من میتونم ایجاد بکنم. اضافات الگو رو برش میزنم. نکته مهم این که موقعی که الگوتون رو از تکه بالا جدا کردین، روی این تکه سمت جلو رو مشخص کنید که بدونیم اینجا قسمت جلوه، اینجا قسمت پشت الگوه، که بعد موقع دوخت تکه ها رو به هم دیگه برعکس نچسبونیم. خب این اضافات رو قیچی میکنم، این تکه ها رو شماره گذاری میکنم 1 2 3 4 و 5. خط مرکز وسط رو همین خط سبز رنگ رو که دارم و باید حفظ بشه، این رو برش میزنم، میام برای ادامه مراحل. خب ببینید تیکه ها رو از همدیگه جدا کردم. یه تیکه کاغذ میارم، یه خط وسط کاغذ میکشم، یه خط عمودم بالا میکشم. دلیلش رو در ادامه بهتون توضیح میدم. من میخوام پیلی های 4 سانتی داشته باشم.
میزان پهنای پیلی و تعداد پیلی ها همگی بستگی به مدلتون، سلیقتون و از همه مهمتر عرض پارچتون داره. ببینید من میخوام اینجا پیلی های 4 سانتی داشته باشم. پیلی های من پیلی های 2 قلوه. ببینید این 4 سانتی متر، این تکه 2 سانتی متر، این تکه هم 2 سانتی متر، با هم دیگه میشه 8 سانتی متر. ولی پهنای پیلی من از سمت داخل میشه 4 سانتی متر. پس برای هر پیلی شما باید به اندازه 2 برابر فضای پیلیتون عوضمان بدین. من میخوام پیلی هم 4 سانتی متر باشه، پس عوضمان های 8 سانتی میدم. اولین خطی که اولین تکه‌ای که میچسبونم این تکه شماره 3 هست که خط مرکز جلوش رو دارم. گفتم خط مرکز آستینتون رو نگه دارید. این خط مرکز آستین رو میارم روی این خط عمودی که روی این خط صافی که وسط کاغذ چسبوندم میچسبونم میذارم. خب این خط بالا چیه؟ ببینید من اینجا یه خط آرنج داشتم که اومدم این قسمت زیر این خطه بود که اومدم 5 سانت بالاترش رو برش زدم. برشم رو از اونجا شروع کردم. این خط آرنجه میارم میذارم روی این خطه. الان خط آرنج روی خط بالایی، خط راستای آستین من روی این خط وسط. چرا این کار رو انجام میدم؟ به خاطر اینکه این کار باعث میشه که الگوهای من دیگه جابجا نشه. موقعی که اومدم تکه بعدی رو بچسبونم این رو اینجوری بالا نمیچسبونم یا پایین نمیچسبونم. یه خط معیار، چون دیگه تو اینا که خط راستا ندارم که اینجا هم دیگه خط راستا ندارم، یه خط معیار دارم که این تکه رو با این تکه تراز میکنه. خب حالا تکه شماره 2 من میام عوضمانم رو میدم. میخوام عوضمان 8 سانتی داشته باشم. اینجا علامت میزنم 8 سانتو و تکه شماره 2 رو میذارم اینجا. قشنگ خط آرنجی که داشتم. حالا اگر شما برشتون مثلا جوری بود که این خط آرنج رو نداشتین، پایین تر از خط آرنج بود، هیچ اشکالی نداره. همون موقعی که الگو رو تکه دومش رو جدا کردین، قبل از اینکه تیکه تیکش بکنین، یه خط صاف روی الگوتون بکشین، اون خط بشه خط معیارتون. این نکاتی که میگم همه تو خروجی کار خیلی تاثیر داره. خب تکه شماره 1 هم همینطور. دوباره از اینجا 8 سانت فاصله میدم. عوضمانم 8 سانت، 4 سانت، 2 برابرش میشه 8 سانت. خب از این سمتم به همین ترتیب پایین آستین رو وصل میکنم. گوشه هاشو به این صورت. بالا را هم ببینید، چون همه قشنگ اون خط رو ما معیار قرار دادیم، تو یک مسیر راستا قرار میگیره. اضافاتش رو قیچی میکنیم. حتما هم قسمت جلو و پشت رو باید علامت بزنیم. الان ما اینجا 4 تا عوضمان 8 سانتی داریم که وقتی خواستیم روی پارچه بندازیمش، وقتی خواستیم بدوزیمش، میگم به چه صورت پیلی هاتون رو جمع بکنید و به صورت پیلی 2 قلو داشته باشید. حالا این آستین، این تکه، قسمت بالاش احتیاج به سجاف داره. شما میتونید یا سجاف رو به صورت سر خود داشته باشید یا به صورت سجاف جدا داشته باشید. اگر بخواید به صورت جدا داشته باشین، شما میایید از قسمت این خط سبز رنگ بالا به اندازه 5 الی 6 سانتی متر پایین میایین، علامت میزنید و این 2 تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنین. یه سجاف داریم به پهنای 5 الی 6 سانتی متر و این تکه رو کپی ازش برمیدارید. یا اصلا نیازی هم به الگو کشیدن نیست. یک نوار به اندازه پهنای 5 الی 6 سانتی متر شما میتونید داشته باشین. نیازی هم نیست اگر که خواستین الگو بکشین. یک نوار بلند به اندازه بلندی بالای آستینتون به پهنای 5 الی 6 سانتی متر و چند سانت بلندتر، حالا توی مرحله دوخ میگم چرا چند سانت بلندتر، شما برش میزنید. اگر که بخواین به صورت سجاف سر خود باشه
اضافات رو قیچی میکنم، به قسمت بالا کاغذ میچسبونم و سجاف سر خود رو بهتون میگم به چه صورت که برش بزنید. خب حالا میخوام سجاف سر خود براش در نظر بگیرم. از این قسمت بالا، از این خط سبز رنگ بالای آستینم به اندازه 5 الی 6 سانتی متر بالا میرم، علامت میزنم. این دو تا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم. و حالا نمیام کناره ها رو قیچی بکنم. ببینید از قسمت بالای آستین، الان این خط سبز رنگ بالای الگوی آستین منه، این رو تا میزنم. موقع دوختم باید به همین صورت باشه. این رو تا میزنید به پشت. اون قسمت سجاف رو، این قسمت سجاف رو از پشت لای میزنید، بعد به این صورت تا میکنید. وقتی که تا کردین، حالا این اضافات این رو قیچی کنم. خب حالا این اضافات پهلو رو قیچی میکنید. چرا همون اول این کار نکردم؟ ببینید وقتی که برمیگرده این گوشه ها رو ببینید. این گوشه ها خط صاف نیستن. شما اگه این رو به صورت خط صاف ببرید ممکنه وقتی این رو برمیگردونید کم بیاد از سجافتون. پس اول سجاف رو برمیگردونید، موقعی که خواستین روی پارچه هم بندازین هم همینطور برمیگردونید، بعد برش میزنید. اگر که سجافتون سجاف سر خود باشه این قسمت داخل رو برای سجاف لایی بچسبونید که ایستایی خیلی خوبی پیدا بکنه. این از تکه شماره 2 که شما روی پارچه میندازین با حفظ راستا، این که خط راستاست، و برش میزنید. اما روی تکه شماره 1 نیازه که من یک الگو ازش بردارم. ببینید من میخوام تاج آستینم رو یک زیرساز براش داشته باشم که وقتی خوردش میدم ایستای خیلی خوبی داشته باشه. ببینید این قسمت میخوام وقتی که خورد میخوره و توی تن قرار میگیره ایستای خوبی داشته باشه. خب چه کار میکنم؟ میام از این پایین، از این گوشه به اندازه 4 تا 5 سانتی متر میام پایین، از اینجا هم 4 الی 5 سانتی متر میام پایین، از تاج آستینم به اندازه 4 الی 5 سانتی متر و دوباره 4 الی 5 سانتی متر. ببینید دارم همه رو به یک اندازه میام پایین، نقاط رو مشخص میکنم. حالا یک فرم به این صورت، ببینید تمام این فاصله ها 4 تا 5 و از این تکه سبز رنگ به پهنای 4 الی 5 سانتی متری که داشتم یک کپی برمیدارم و روی لایی میندازم، روی لایه هری یا لایه پرشین میندازم که در ادامه در مراحل دوخت روش دوختش رو بهتون آموزش میدم. الگوها که آماده شدن روی پارچه میندازیم، زاپاس دوخت مناسب 1 یا 1.5 سانت رو میذاریم و میریم برای مرحله دوخت. اگه خواستین از سجاف جدا برای آستینتون استفاده کنین، اون الگوی سجاف رو روی پارچه میندازید و قسمتی که کشسانی نداره به این قسمت باشه، یعنی روی راستای پارچه میندازید و حتما لاییش میکنید. یک سرش رو سردوز میکنید یا با کمک نوار اوریب تمیزدوزیش رو انجام میدید و دیگه الان آماده است که دوخته بشه به آستین. فقط توجه کنید که اضافات دوختی که از طرفین میذارید میزانش حدودا مثلا از هر طرف 3 الی 4 سانتی متر اضافه تر بذارین. در کل این نواری که به عنوان سجاف دارین حدودا 6-7 سانتی متر بلندتر از این قسمت بالای آستینتون باشه. خب حالا این سجاف رو فیکس میکنم به لبه آستینم از قسمت بالا و از سمت روی پارچه. الان اینجا روی پارچه هست، اینجا هم روی سجافه. اینها رو به هم دیگه فیکس میکنم و به اندازه زاپاس دوختی که داشتم دوخت میزنم. به این صورت دوختش رو انجام دادم، یه دوخت کاملا معمولی. حالا اگر شما سجافتون سجاف سرخود بود، این تکه سجاف رو فقط به قسمت پشت تا میزدین. حتما هم اون محدوده سجاف رو باید از قسمت پشت لایی بزنید. پس این رو فقط اگر اینجا سجاف سرخود بود به سمت پشت کار برمیگردونید و تا میزنید و اتو میزنید. دیگه این مراحل دوخت رو نداره. خب حالا باید یه دوخت نیش بزنم که این سجاف هم خیلی راحت و تمیزتر برگرده. اضافات دوخت رو میدم به سمت سجاف و دوخت نیشی که میزنم روی سجاف
و به فاصله 1 الی 2 میل از این درز دوخت اصلیه. این دوخت نیش رو من بارها و بارها توی آموزش ها بهش اشاره کردم. حتما این دوخت رو تمرین بکنید. دوخت نگه دارنده و سنگین هم بهش گفته میشه. توی برگشت سجاف شما نقش خیلی مهمی داره. به این صورت بدون اینکه کشش ایجاد بکنم این رو بکشم، فقط با دستم بازش میکنم و دوخت نیشم رو میزنم. حواسم هست دوخت نیشم روی سجافه و این اضافات دوختم به سمت سجافه. بعد از اینکه دوخت نیش رو زدم، الان خیلی راحت سجاف رو به سمت پشت کار برمیگردونم. شما اگر که سجافتون سجاف سرخوده، دیگه الان فقط این مرحله تا رو دارید، مراحل دوخت رو ندارید. قشنگ این رو تا میزنم جوری که از سمت داخل 1 میل این لبه به سمت پشت کار بغلته. مثلا این دوخت نیش همین کار رو انجام میده. این رو صافش میکنم و اتو میزنم. چون که بالای آستین شما یک خط صاف بود، برای اتوکاری بهتره که از خطکش استفاده کنید. خطکش رو میذارم این لبه و تنظیماتش رو انجام میدم. ببینید اگه خطکش نذارم ممکنه به این فرم اتومو انجام بدم. حالا اگر نخواستین خطکش استفاده کنید، یک خط صاف فرضی گوشه میز اتوتون یا سطحی که دارید اتو میکنین در نظر بگیرید. خب حالا اتو میزنم. خب حالا بعد این قسمت های اضافه رو آرایشش کنم دیگه. میتونم این رو به رو برگردونم و این اضافات رو قیچی کنم. برای همین گفتم که یک مقدار اضافه تر بذارین که قشنگ بتونیم این گوشه سجافمون رو آرایش کنیم، چون گوشه سجاف یک خط صاف نیست. حالا وقتی برش زدم متوجه میشید. ببینید این رو من اینجوری برش میزنم. از این سمت هم اضافاتش رو برش میزنم بدون اینکه کشیدگی توی سجاف یا آستین باشه. این کار رو انجام میدم. ببینید وقتی سجاف باز شد، پهلوی سجاف یک خط صاف نیست. برای همین گفتم اضافه تر سجافتون رو برش بزنید. خب حالا باید علامت های محل پیلی ها رو که روی پشت پارچه موقعی که الگو رو روی پارچه انداختیم علامت زدیم به قسمت رو هم منتقل کنیم. ببینید ما توی مرحله الگو سازی این فضاها رو به عنوان فضای پیلی اینجا قرار دادیم. حالا موقعی که الگو رو روی پارچه میندازیم این علامت ها رو به صورت چرت اینجا مشخص کنیم. من چرت زدم که اینجا مشخص باشه. این علامت ها و خط مرکز وسط رو حتما روی الگوتون بندازید، روی پارچه‌تون موقع انداختن الگو بندازید و مشخص کنید. حالا این علامت ها رو میارم به سمت رو منتقل میکنم. من این چرت اینجا سوزن میزنم، این یکی چرت رو هم سوزن میزنم تا انتها. هرچی علامته که به صورت چرت روی پارچه زدم، الگو رو از قسمت پشت انداختیم، این علامت ها پشت پارچه است، باید منتقل بشه بیاد سمت روی پارچه. خب حالا این سوزنایی که از پشت زدم رو از قسمت رو با خودکار حرارتی جاشون رو علامت میزنم. علامت ها رو از روی پارچه با خودکار حرارتی بزنید که مطمئن باشین بعد از اتوکاری این علامت ها پاک میشه. خب حالا شروع میکنم به پیلی دادن. پیلی ها رو چجوری میدم؟ اول که قشنگ رو صافش میکنم که سجاف سر جای خودش باشه، سجاف جا به جا نشده باشه. حالا باید این فاصله اولین پیلی منه. این فاصله رو به صورت یک پیلی دوقلو داشته باشم. برای اینکه پیلیم رو خیلی تمیز در بیارم میام وسط این فاصله رو پیدا میکنم. ببینید این فاصله 8 سانتی بود. من پیلی 8 سانتی دادم. نصفش رو پیدا میکنم. خب اینجا وسط این فاصله پیلی شد. حالا این علامت این سمت رو میذارم وسط پیلی. ببینید تا کردم به این صورت گذاشتم وسط پیلی. با سوزن به میزم فیکسش میکنم. از این سمت هم این علامت رو این شکلی میارم میذارم وسط پیلی. ببینید وقتی میخوان فیکسش کنین این شکلی نباشه. نگاه کنید یه پیلی بالا یه پیلی پایین. اینجا رو نگاه کنین قشنگ باید صاف، قشنگ باید این 2 تا خط
لب به لب همدیگه باشن، مماس به همدیگه باشن. اینجا هم همینطور، وگرنه پایین آستینتون کج در میاد. به این صورت. حالا این رو اول یه بخار همین ابتداش رو میدم که باز نشه و فیکس بشه. ببینید من اینجا بخار دادم، این علامت هم پاک میشه. اگه از خودکار حرارتی استفاده کرده باشین حتما این اتفاق میفته. این علامت رو سوزن میزنم که این رو هم داشته باشم بعدن. خب حالا این پیلی رو یه مقدار میبندمش با دستم به این صورت. حدوداً 5-6 سانتی مترش رو میبندم و اتو میکنم، چون میخوام یه مقدار پیلیم از همین ابتدا باز نشه. ببینید این رو با دستم سجاف زیریش هم گرفتم که سجاف زیری تکون نخوره. به این صورت میتونید یه سوزن افقی هم این شکلی بزنید که پیلیتون ثابت بشه. حالا یه بخار، من تا جایی که برآمدگی سجاف زیریمو احساس میکنم این اتو رو میزنم. فاصله نباشه بین پیلیا، قشنگ خیلی برای این مرحله وقت و تمرکز بذارید. حالا توی سرد و این پیلی فیکس شد. میریم سراغ پیلی بعدی. دوباره ببینین این فاصله پیلی دوم 8 سانته وسطش رو پیدا میکنم. برای من 8 سانته، ممکنه شما مقدار پیلیاتون متفاوت باشه. این سر پیلی رو میخوابونم میاد سمت وسط. ببینید وقتی دارم تا میکنم سجاف رو هم، این پهنای سجاف رو میبینین، سجاف آزاد نیست، سجاف رها نیست فقط تنه رو بگیرم. پهنای دستم رو گذاشتم اینجا، پهنای سجاف رو هم باهاش گرفتم. به این صورت اینجا فیکسش میکنم. به همین ترتیب بقیه پیلی ها رو تنظیمش رو انجام میدم، اتوکاریش رو انجام میدم، میام برای ادامه مراحل. پیلی ها ایجاد شدن ولی ببینید بازن، از همدیگه باز میشن. این دوتا لبه پیلی باید به همدیگه چفت بشن. این دوتا لبه پیلی رو میگیرم از قسمت پشت، خط تای پیلیمو مشخص میکنم. این خط اصلی، ببینید پیلی 4 تا خط داره. این 2 تا خط بیرونی، این 2 تا خط داخلی که تا شده به سمت داخل. این 2 تا خط رو، این 2 تا لبه رو میگیرم از اینجا، خطش رو دقیق مشخص میکنم. خطوط تا رو با خودکار مشخص کردم. حالا این پیلی رو به همین صورتی که هست من باید این خطوطش رو یه دوخت روش بزنم. اول با سوزن تنظیمش میکنم. ببینید این خط تا سوزن رو فرو میکنم. از این سمت باید از سمت مقابلش بیرون بیاد، از این خط بیرون بیاد. قشنگ 2 تا سر پیلی روی هم دیگه، سوزن از این ور فرو میبرم، از این یکی باید دقیقاً باید روی خط باشه. حالا باید یه بخشی از این خط رو بدوزم که این پیلیچ قفل بشه. خب میتونید از همون ابتدا بدوزید، میتونید نه 1 سانتی متر 2 سانتی متر بیان پایین‌تر یه مقدارش رو بدوزین. من برای اینکه قسمت بالای کارم یه حالت زیباتری داشته باشه، از این بالا 1 سانت اومدم پایین از این لبه، و به اندازه 2 سانت رو دوختم. میتونین تا پایین بدوزین، تا سر سجافتون بدوزین. البته تا سر سجافتون ندوزین، نهایتا تا 1 سانت بالاتر از سجافتون، چون ما با پایین سجاف در ادامه کار داریم. من میام از این علامتی که اینجا زدم 2 سانتی متر میام پایین تر، این مسیر رو میدوزم. این مسیر رو یه دوخت خیلی ساده اینجا
از اینجا تا اینجا رو به همین صورت میذارم زیر چرخ میدوزم که این تکه قفل بشه. تکه‌های بعدی هم همینطور دوباره پیلی رو میبندم، خطوط تاش رو مشخص میکنم. همون کاری که برای این یکی پیلی کردیم برای بقیه پیلی ها هم انجام میدیم. دوختش رو میزنیم و دیگه این تکه ها فیکس میشن. دوختش رو که بزنیم شبیه این قسمت میشه. من یکی دوختش رو زدم، ببینید این قسمت رو به اندازه 2 سانتی مترش رو دوخت زدم. تمام پیلی ها الان دیگه قفل شده و دیگه باز نمیشه. حالا باید این تکه رو وصل کنیم به تکه بالای آستین. تکه بالای آستین میتونه به صورت کامل لایکوبی شده باشه، اما من چون تکه دومم جنسش خیلی ظریف بود، اگر اینو لایی می‌کردم دیگه با هم دیگه همخونی نداشتم. میتونید فقط قسمت بالاش رو زیرساز کنید که در ادامه بهتون میگم به چه صورت این کار رو میکنیم. خب تکه دوم رو تکه بالایی رو میارم، قسمت جلو مشخص شده، علامت زدم به این صورت. الان روی پارچه به سمت منه. اینم تکه پایینیه. چک کنید که الان ببینید اینجا علامت زدم قسمت جلو. قسمت جلو باید در راستای قسمت جلو قرار بگیرید. جلو رو به جلو وصل کنید. اشتباه وصل نکنید. خب حالا یه مقدار طریقه وصلش متفاوته با آستین‌های دیگه. باید وقتی وصل می‌کنین این تکه بیاد روی تکه بالای قرار بگیره که ما از سمت رو این پیله ها رو ببینیم. کاری که می‌کنید اینه که قسمت مرکز آستینتون رو که توی مراحل پیلی کردن میگفتم این مرکز رو حفظ کنید و بذارید بمونه، چون باهاش کار داریم، این رو به پشتم منتقل میکنم. من سوزن زدم به قسمت پشتم منتقلش کردم. حالا ببینید این رو میدم بالا به این صورت. ببینید الان این به همون حالتی که باید باشه قرار دادم. پایینش رو میدم به سمت بالا. این مرکز رو، این قسمت وسط آستین رو توی این قسمت هم توی تکه بالایی هم که قسمت وسط آستین مشخصه از قسمت تاجمون به پایین بود، این رو هم که داشتیم، این رو روی این قرار میدم. این دوتا علامت رو روی همدیگه قرار میدم. میخوام وسط به وسط باشه که دیگه مطمئن بشم آستینم رو دارم درست وصل میکنم. خب حالا باید لبه پایین این سجاف رو فیکس کنیم به لبه پایین تنه. ولی ببینین فیکس کردن معمولی نیست. چرا؟ چون ما اینجا پیلی داریم. ببینین سجافمون و پیلی ها با هم دیگه تا خورده. این رو قشنگ میذارم. قبل از هر کاری کنترل میکنم که طول این قسمت با طول لبه پایینی یکی باشه. یعنی این دو تا تکه پایینی و تکه بالایی طولشون به یک اندازه باشه که دیگه بعدا مشکل ایجاد نشه. حالا این رو برمیگردونم قشنگ. این رو لب به لب این میکنم. این تکه رو میدم پایین. این بخش رو سوزن میزنم. خب ببینین قشنگ تا کجا. این رو میدم کنار. پیلی رو بدون اینکه خراب بکنم. ببینین پیلی رو نمیدم کنار. پیلی رو به این صورت نمیکنم. پیلی سر جای خودشه. اصلا کاری به پیلی ندارم. فقط این قسمت رو میدم کنار. اینجا رو سوزن میزنم. ببینید وقتی کار برمیگرده، حالا اینجا سوزن هست. ببینید وقتی کار برمیگرده داخل پیلی شما نباید خراب شده باشه. خب اینو تا اینجا من سوزن زدم. حالا میام چه کار میکنم؟ حالا ببینید از این قسمت به بعد این رو میدم کنار. ببینید دوباره پیلی مرتب سر جای خودش. این قسمت رو میدم کنار. توی دوختم باید تیکه تیکه و مرحله به مرحله بدوزین. یک دفعه نمیتونیم بدوزیم. ببینید این رو میدم کنار. اصلا این وسط پیلی که اینجاست نباید تنظیمش به هم بخوره، نباید تکون بخوره، جمع بشه، چون اگه جمع شد از روی کار پیلیاتون خیلی زشت میشه. یعنی سوزن میزنم. سوزنی که میزنم پیلی رو، زیر پیلی رو، اون پیلی که داخل قرار داره رو داره درگیر میکنه. تا کجا؟ تا سمت مقابلش. ببینید تا اینجا، تا داخل این پیلی. نگاه کنین داخلشو، تا داخل این پیلی. فقط پیلی مرتب.
زمان بذارید برای این کار اگر میخواین این آستین خیلی زیبا در بیاد و میتونید هم کوک بزنید اگر که با سوزن راحت نیستید. خب حالا دوباره ببینید اینو دارم، این همینجوری صاف میمونه. هر مرحله که سوزن میزنید برگردید ببینید پیلیتون صافه یا نه. حالا اینجا جای سوزنه، ببینید پیلیتون صافه یا نه. دوباره این قسمت آخر دیگه راحته، این قسمت آخر از این انتها شروع میکنید فیکس کردن تا لبه کارتون. خب حالا میریم زیر چرخ و دوختش رو بهتون میگم که به چه صورت بدوزید. دوختش ساده است، فقط یک مقدار مراحلش چک میکنم که پیلی ها مرتب باشه و در نهایت پیلی های شما به این صورت روی آستینتون میاد. خب میگم دوختش راحته، فقط مرحله های زیاده و حوصله میخواد. بریم با هم دیگه دوختش رو انجام بدیم. نکته‌ای که فراموش کردم بهتون بگم اینه که قبل از اینکه بخواید اصلا این دو تکه رو با هم دیگه وصل بکنید، باید تکه بالای آستینتون رو، آستین شماره یکتون رو، لبه پایینیش رو تمیز دوزیش رو انجام بدین. چون وقتی این دو تا دیگه به هم دیگه دوخته شدن شما امکان تمیز دوزی رو ندارید. هم لبه آستینتون رو هم لبه سجاف پایین رو باید تمیز دوزیش رو انجام بدین. خب برای دوختش چه کار کنم؟ ببینین برای دوختش از این سر شروع میکنم به دوختن. ابتداش که دوختش آسونه. چقدر بدوزم؟ به اندازه زاپاس دوختی که برای لبه پایین آستینم گذاشته بودم. برای این تکه بالایی من یه زاپاس دوختی گذاشته بودم، به اون اندازه شروع میکنم دوختن. خب ببینین چه جوری میدوزم. این رو میدم کنار. تا کجا رو میدوزم؟ دقیقاً تا همین قسمتی که سجاف تموم میشه، این سفید تمام میشه، دیگه توی آستین نمیام. ببینین آروم آروم بدوزین که دوختتون خراب نشه. محکمش میکنم. خب حالا باید در بیارم کارو از زیر چرخ. مرحله به مرحله باید دوخته بشه. این آستین نمیشه به صورت یک سره دوخته بشه. مرحله بعدی ببینید این رو قشنگ پیلیشو تا میکنم، برمیگردم چک میکنم ببینم پیلی که دوختم این قسمتش برآمدگی نداشته باشه، جمع نشده باشه. حالا میدمش کنار. دوباره ببینید این وسطی که هیچی، این زیر پیلی که تا شده هیچی، اینو کار نداشتیم. اومدیم این قسمت های داخلی رو ببینید اینو میزنم کنار. حالا وقتی میخوام بزنم کنار و بذارم زیر چرخ این رو جمعش نمی کنم. باید همین حالتی که این داره ببینید همین حالت این شکلیش باقی بمونه. این زیره رو میدم کنار. اینم یه ذره میدم با دستم عقب. خیلی با دقت و با حوصله با یه وسیله نوک‌تیزی این اضافات پارچه رو میدم کنار. سوزن رو میذارم همین ابتدا و میدوزم. خب این رو حالا دارم بهش به انتهاش نزدیک میشم. ببینید میخوام بدوزم. اینو نگاه کنین اینجا جمع شده. از این تکه زیر پیلی از اینجا اومد بیرون، از زیر این اومد بیرون. نباید بیاد بیرون، باید سر جای خودش باشه. ببینین الان رفت زیر، سر جای خودش قرار گرفت. این رو میبندم. خب برمیگردونم از قسمت رو. پیلی من این درز و این درزش درسته. ببینین از قسمت پشتم زیر پیلی ها حالتشون حفظ شده. منظورم اینه که زیر پیلیتون وقتی دوختین این شکلی جمع نشه. اگر این شکلی جمع شد از پشت پیلیتون بد فرم میشه. خب حالا تکه بعدی همینجوری تکه به تکه ببینید این رو میدم کنار. ببینید زیر پیلی بیاد بیرون. این الان زیر پیلی به این صورته. ببینید به این صورته. حالا این زیر پیلی بیاد بیرون، جابجا بشه، این شکلی بشه. شما این شکلی بکنید که دوختتون راحت تر باشه. پشت پیلیتون پف وای میسه و اصلا
خیلی بد فرم میشه. پس این سر جای خودش، انگار که مثلا پیلیتون اضافه تر داره اگر این اتفاق بیفته. همین تیکه سر جای خودش فیکس بشه. میتونید اگر که سختتونه سوزن بزنید این تیکه رو، اینجا رو قشنگ که این فیکس بشه. حالا بقیهش رو میدید کنار، خیلی آروم این قسمت رو میدوزین. حتما هم سرقرصیتون رو وقتی که میخواید بزنید دوخت اولتون رو محکم کنین. وقتی میخواین عقب برین حواستون باشه توی پارچه اصلی و توی پیلیتون نرید، توی همین محدوده‌ای باشه که قراره دوخت بشه. خب کنترل میکنم که پیلی ها همه مرتب و یک دست باشه، قسمت زیر پیلی ها جمع نشده باشه. از پشتم چکش میکنم و حالا دیگه وقتشه که بریم درز زیر دست آستین رو بدوزیم. میتونید یه اتوی خوب روش بزنید توی این مرحله، پیلی ها رو مرتب کنید، اتو بزنید. حالا درز زیر دست آستین رو به صورت خیلی ساده و معمولی این قسمت ها رو قشنگ میذارم روی هم دیگه. پیلی مرتب، سر پیلی مرتب دیگه. این پیلی هم ابتدا و انتهاش وقتی درز زیر بغل رو بدوزید قفل میشه و تا پایین درز زیر دست رو بدوزید. اما اگر که میخواین آستینتون یک آستین خردداری باشه، مثل من از الگوی آستینی استفاده کرده باشین که باید تاج آستین خرد بخوره، قبلش یه زیرساز روی تاج آستین انجام میدم و بعد درز زیر دست آستین رو میدوزم. بریم زیرساز تاج آستینش هم انجام بدیم. الگوی زیرساز آستینی رو که توی مرحله الگوسازی الگوش رو در آوردم، روی دو لایه باز لایه حریر یا لایه پرشین میندازم و برش میزنم و قسمت تاج آستین رو مشخص میکنم. تاج آستین رو از قسمت پشت در تکه بالا تاج آستین رو روی تاج آستین قسمت آستین میذارم، لایی به روی آستین و به این صورت این رو به کمک حرارت، به کمک اتوی داغ، فقط اتوی داغ میچسبونم. برای چسبوندنش اتو رو فقط اتوی داغ رو میذارم، اصلا از حرارت اتو استفاده نمی کنم. اینجوری دیگه دوام لایتون خیلی زیاد میشه و نگران اینکه لایی بعداً از آستینتون جدا بشه نباشین. اتو کاریتون رو خیلی با دقت و خوب انجام بدین. نکته‌ای که باید بهش اشاره بکنم اینه که شما اگر که دارید از پارچه‌ای استفاده میکنید که طرحهای شلوغی داره یا رنگ پارچه‌تون تیره است یا اینکه پارچه‌تون پارچه نسبتاً ضخیمیه یا حتی اینکه قسمت بالای آستینتون رو، تکه بالای آستینتون رو یک بار قبلا لایی زدین و الان میخواین مجدد لایی زیرساز رو بزنید، میتونید این قسمت تاج آستین رو پهناش رو بلندتر در نظر بگیرید. ببینید فرض کنید که الان یک بار پارچه شما قبلا لایی شده یا پارچه‌تون پارچه ضخیمیه، الان لایه زیرساز رو میخواین طراحی کنید. دیگه میتونید این رو به صورت این قوس به این شکل ادامه ندید، این رو به این صورت یا حتی به صورت یک خط صاف، یعنی حجم زیادی از قسمت کاپ آستین شما رو بپوشونه، هیچ اشکالی نداره. ولی چون پارچه ظریفه یا اگر برای شمیزی دارین استفاده میکنین یا پارچه های نخی، همون پهنای 4 تا 5 سانتی متر پهنای مناسبیه. ببینید من اتو رو فقط دارم، اتوی داغ رو میذارم، 10 ثانیه اتو رو نگه میدارم و میرم قسمت بعدی و بعد که کارم تموم شد، اتو کاریم رو انجام دادم، از اتوی سرد استفاده میکنم تا کاملا این لایی پرس بشه به آستینم و دیگه اصلا باز نشه. خب این کارها رو که انجام دادی، درز زیر آستین رو به این صورت خیلی دقت کنید که پیلی ها، این قسمت پیلی که بازه اینجا قشنگ به این صورت باشه، این هم به این صورت و درز زیر بغل آستین رو میدوزید تا انتها. تمیز دوزیش رو انجام میدیم و میریم برای اتصالش به تنه. توی این مرحله میخوام به تاج آستینم خرد بدم. محدوده‌ای که باید خرد بدم کجاست؟ ببینین یا شما روی الگوتون نقاط موازنه دارید که از نقطه موازنه سمت راست تا نقطه موازنه سمت چپ میشه محله خردتون، یا اینکه نقطه موازنه ندارین، آستینتون رو که درز زیر دستش رو دوختین به این صورت قرار میدین جوری که این خط زیر دست در راستای خط تاج آستین باشه. حالا از این جایی که تا شده تا این جایی که تا شده، اینجا میشه محل قسمتی که شما باید خرد بدید. یا اینکه نه، یه کار دیگه میکنید، میایم از تاج آستین 10 الی 12 سانتی متر به سمت راست، 10 الی 12 سانتی متر به سمت چپ میایم و
اونجا میشه محل خورد آستین. من خودم این قسمتی که هلال آستین دیگه تمام میشه، اینجا میشه قسمتی که دوخت خوردم رو شروع میکنم تا اینجایی که میخواد قسمت داسی شک شروع بشه. خب همون حدوداً همون 12 سانتی متر فاصله از تاج آستین میشه. درجه دوختم رو میذارم روی 3 یا 3.5. خیلی درجه دوختتون خیلی زیاد هم نباید باشه، 3 یا 3.5 خوبه. شروع میکنم یه دور دوختن طوری که فاصله سوزنم تا لبه کارم به اندازه یه دونه از این پایه ها فاصله داشته باشه. خب میخوام بدوزم، میخوام شروع کنم به خورد دادن. یه دوخت معمولی انجام میدم. برای اینکه یه خورده خوبی داشته باشم دستم رو میذارم، این دست انگشت اشاره‌مو میذارم پشت پایه چرخ. اول اینکه باید یک مقدار نخ رو آزاد بکنید، به این صورت نخ آزاد باشه. حالا جایی که قرار خورد بدم پایه چرخم رو میذارم. فاصله سوزن چرخ تا لبه آستین به اندازه یه دونه از این پایه ها فاصله داشته باشه. حالا میخوام یه تکنیک اجرا بکنم. دستم رو میذارم پشت پایه، انگشت اشاره رو میذارم پشت پایه، شروع میکنم به دوختن. این فشاری که دارم به پشت پایه وارد میکنم باعث میشه یک مقدار خورده اولیه تاج آستین من پیدا کنه که تو خیلی از موارد همین خورد کفایت میکنه برای دوخت شما. دوباره وقتی دیدم زیاد جمع شد دستم رو برمیدارم، مجدد دستم رو فشار میدم. یه مقدار خیلی کم اینجا خورد پیدا میکنه. البته توی پارچه های ظریف‌تر، هر چقدر که پارچه ظریف‌تر باشه این خورد خودش رو بیشتر نشون میده. خب این نخ‌ها رو جدا میکنم که با همدیگه گره نخورن. حالا دوباره نخ‌ها رو میکشم. این قسمت برای دوستانیه که خواسته بودن خورد تاج آستین رو بهشون آموزش بدم. به روش‌های مختلفی میتونیم تاج آستین رو خورد بدیم. این یکی از اون روش هست. حالا دوخت بعدی کجا باشه؟ ببینید شما یا خط زاپاس دوخت رو دارید موقعی که الگو رو روی پارچه انداخته، اینجا رو مشخص کردین. 1 الی 2 میل ازش فاصله میگیرید، میایید به سمت پایین دوخت میزنید. یا ندارید چون اتو کردیم، لایه چسبوندیم، اگر از خودکار حرارتی استفاده کرده باشین قطعا این رد پاک میشه. کاری که میکنم اینه که دوباره سوزن رو همون ابتدا میذارم، دوباره سوزنم وقتی که توی پارچه فرو میره با این دوخت قبلیم دوباره 1 پایه فاصله داره. ببینید با این دوخت قبلی 1 پایه فاصله داره. مثل مرحله قبل یه دور این بالا رو میدوزم. در ادامه باید نخ زیر رو، نخ ماسوره رو بکشم تا بتونم یک خورد بدم به تاج آستینم. نخ رو رو نمیکشم چون اگه نخ رو رو بکشم قفل میشه. نخ زیر رو میگیرم میکشم این دوتا رو با هم همزمان با هم، یک مقدار خیلی کم. سعی میکنم این خوردم تبدیل به چین نشه. ببینین دارم میکشم. حالا پخشش میکنم. وقتی که کامل پخش شد، ببینین کامل پخش شد، دوباره میام میکشم. اینجوری نیست که اول بکشم همه رو یه جا جمع کنم بعد نتونم اینو پخشش کنم. ببینین دارم پخشش میکنم. الان دوباره میکشم. کامل این کار رو انجام میدم تا دور حلقه آستینم، ببینین حالت پیدا کرد، تا دور حلقه آستینم هم اندازه دور حلقه تنه بشه. خب برای اتوکاری تاج آستین بهتره که از ژانت استفاده کنید. اگر که قصد دارین که خیاطی رو ادامه بدین، حالا برای خودتون هم حتی میخواین خیاطی کنین، یک سری از لوازمات رو تهیه کنین مثل ژانت آستین. این ژانت های آستین انواع مختلفی دارن. این مدل دیگه ساده ترین و ارزون ترین مدل ژانت آستین. خب اتو رو حالا اگر که ژانت آستین ندارین میتونین از لبه یک بالش استفاده بکنین. اتو رو فقط روی این قسمت ها نمیکشم، روی قسمت تاج آستین فقط میذارم برمیدارم. حتما باید این اتو انجام بشه. یه بخارم از روبرو میدم به تاج آستین، اینو دستش نمیزنم، همینجوری میذارم بمونه تا حرارت ازش بیرون بره و بعد میریم برای وصل آستین به تنه. آستین به رو
تنه به پشت، لباس به پشته. به این صورت آستین رو میکنم توی حلقه آستین. این تکه برای قسمت جلوه. پس وقتی میره توی آستین، جلو و جلو باید رو به روی همدیگه باشن. این جلو، اینم اون حلقه‌ای بود که جلو بود. خب حالا میتونید اول کوک بگیرید. بهتره که اگر مبتدی هستین اول کوک بگیرید، بعد زیر چرخ بذارین یا سوزن بزنید. ببینید به این صورت نه آستین رو میکشم نه حلقه تنه رو، چون هر دو توی اوریب قرار دارن. به این صورت توی دستم به همون فرم گردی که داره، هلالی که داره، دارم توی دستم مرتبش میکنم. وقتی این کارا رو کردین میبرید میذارید زیر چرخ. دیگه دوختش خیلی راحت و ساده است. نکته خاصی دوختش نداره، فقط نکتهش اینه که باید به این صورت بذارید زیر چرخ، یعنی سمتی که حلقه آستینه داخله باید به سمت شما باشه نه تنه. به این صورت گرد میذارید زیر چرخ و دوختش میکنید. آخرین مرحله از دوخت این آستین وصل مچی به لبه آستینه. برای اینکه بتونیم مچی رو به آستین بدوزیم، موقعی که داریم درز زیر دست آستین رو میدوزیم یا باید به صورت درز باز بدوزیم، جدا جدا هر کدوم از این درزها رو سردوز بزنیم، بدوزیم و به صورت درز باز اتو کنیم. یا اگر مثل من دارین از پارچه نخی استفاده میکنید و باید گفتم توی پارچه نخی و نازک به صورت درز یک سره بدوزیم. درز رو به صورت یک سره میدوزین. 7-8 سانتی متر مونده به لبه آستینتون رو چرت میزنید. اینجا رو به صورت یک سره سردوز میکنین. این دوتا تکه رو به صورت جدا سردوز میکنین. تمیزدوزی این دوتا به صورت باز و جداست. این قسمت پایین حدود 7-8 سانتی متر از لبه مچیتون رو، لبه مچ آستینتون رو نباید بدوزین که به صورت چاک باز باشه. حالا میایید به هر روشی که بلدید مچ آستینتون رو چینکش میکنین. روش‌های مختلفی هست، از پایه ممکنه استفاده کنین، اما ساده ترین روش اینه که بیایید یه ردیف دوخت پایین مچ آستینتون برین. یه ردیف دوخت میرین و بعد نخ ماسوره، نخ زیر رو میکشین به هر مقداری که خواستین. این پایین آستینتون چینکش میشه. وقتی که به اون مقدار مورد نظرتون رسیدین، حالا نخ رو میکشین. نخ رو میکشیم و وقتی که نخ رو بکشیم این چین ها قفل میشن و دیگه جابجا باز نمیشن. توی خود چین جابجا میشن. میتونین چین هاتون رو مرتب کنین، اما دیگه مقدار این چین کم و زیاد نمیشه. خب حالا میاین دور تا دور مچ آستینتون رو اندازه میزنین، ولی زاپاس های دوخت رو اندازه نمیزنین. اونا رو کار ندارین. بدون زاپاس دوخت از این سر تا این سر برای من شده 21 سانت. یک نوار آماده میکنیم به پهنای 2 برابر طول مچی به اضافه 2 سانتی متر. من میخوام طول مچیم 5 سانتی متر باشه. 5 ضرب در 2 میکنم میشه 10، به اضافه 2 میشه 12. یک نوار به پهنای 12 به طول دور تا دور مچ به اضافه 2 سانت اضافه تر برای جای دوختش و بعد دیواره ها رو میدوزم. یعنی وقتی که دوختم این رو برگردوندم، اتو کردم، این قسمت به اندازه دور تا دور مچمه منهای این زاپاس های دوخت. یعنی من این زاپاس های دوخت رو اندازش رو نمیخوام. این قسمتی که دلای بازه رو میزنم لبه مچی. از کجا؟ ببینید این 1 سانت زاپاس دوخت رو نذاشتم، برای همین گفتم این رو نمیخوایم. از بعد از 1 سانت زاپاس دوختم. اینجا زاپاس دوخت درز آستینه. این رو زاپاس دوخت رو برمیگردونم میارم رو. پس الان روی مچی، روی آستین و این زاپاس دوختم که اومد به سمت رو. این روش رو قبلا توی شومیز تونیکی بهتون آموزش دادم، مخصوص پارچه های نازک و ظریفه. خب ببینید حالا این سمت رو دوباره از سمت روی آستین میذارم اینجا. 1 سانت زاپاس دوخت داشتم. حالا این 1 سانت رو برمیگردونم میارم رو. حالا این مچی رو قشنگ تنظیمش میکنم دور تا دور آستینم. این رو که فیکس کردین دور تا دورش رو میدوزین. همینجوری میبرین زیر چرخ میذارین، از سمتی که چین ها به سمت خودتون باشه زیر چرخ میذارید و میدوزید. یه دوخت ساده است، دوختش
نکته خاصی نداره، فقط بعد چین‌ها به سمت بالا باشه و بعد تمیزدوزیش رو انجام میدین. مثل این آستین این شکلی میشه. ببینید چین‌ها دوخته شده، دور تا دورش تمیزدوزیش انجام شده و وقتی که برگرده به این صورت برمیگرده که میتونین دکمه و جا دکمه هم این قسمت بزنید. آستین توی تن به این صورت خیلی شکیل و زیبا و مناسب انواع شمیزها و حتی مانتوهای مجلسیه. مچی این آستین رو من به روش پارچه‌های نخی و سبک وصل کردم به این آستین. شما میتونید از روش قلفتی کردن هم استفاده کنید. روش قلفتی کردن رو توی ویدیوی بالا بهتون آموزش دادم. اگر دوست داشتین قلفتیش کنین از اون روش میتونید استفاده کنید.